گلهای رنگارنگ، برنامه شماره 319. نوای عشق بازان خوش نوایی است. نوای عشق بازان خوش نوایی است که هر آهنگ او را ره به جایی است. اگرچه صد نوا بیرون دهد چنگ، چون نیکو بنگری باشد یک آهنگ. بیا وحشی خموشی تا کی و چند، بیا وحشی خموشی تا کی و چند، خموشی گرچه به پیش خردمند. خموشی پرده پوش راز باشد، نمانند سخن غماز باشد. چو دل را محرم اسرار کردند، خموشی را امانت دار کردند. نوای عشق بازان خوش نوایی است. نوای عشق بازان خوش نوایی است که هر آهنگ او را ره به جایی است. خوش نوایی است. نوای عشق بازان خوش نوایی است که هر آهنگ او را ره به جایی است. اگرچه صد نوا بیرون دهد چنگ، چه نیکو بنگری باشد یک آهنگ، چه نیکو بنگری باشد یک آهنگ. گله خوشا
سحر مرد دگر شمع سحر آن که بود آتش زمان مانده خموش جاودان چشم تو چنون به آتشم فروزد که زان شرر به یک نظر مرا بسوزد شمع جان گل بدنی نسترنی جان و تنی یار منی عشق تو یار تو نو گل گلزار تو گریه بیشیور شونه به دامن پروانه گشتم که از تو فراموشم سوزم و خاموشم من از تو بود گلشن از تو شود روشن گر بپذیری جان روشن شکر لب گوی کین میل از کجا شکلب گفت کین میل از کجا خواست بگفت از یک دو حرف آشنا
بگفت از گل رخان بیند وفا کرد بگفت این آرزو عشاق را بگفتش نخل مشتاقان دهد باید بگفتش نخل مشتاقان دهد بار بگفت آری بگفت آری ولی حرمان بسیار حرمان بسیار بگفتش درد حرمان را چه درمان بگفتش وای وای از درد حرمان از درد حرمان بگفت از صبر باید چاره سازی بگفتا صبر کن در عشق بازی در عشق بگفتش میتوان با دوست
به گفتاری اگر از خود توان رست، به گفتاری اگر از خود توان رست، بگفتش رست به یا هیچ از دوست بگفتا هر چه میل خاطر اوست، نوای عشق بازان خوش نواییست که هر آهنگ او را رد به جایی. اگر که صد نوا بیرون دهد چه نیکو بنگری باشد یک آهنگ، چه نیکو بنگری باشد یک آهنگ. به نوبهاران صبحگاهان گذارم از چمنی افتاد. مرغکی بر لب آشیانه خود نشسته و نغمه‌ای دلکش سر داده بود. جای جوجکانی که با گرمی سینه از تخم به در آورده و دانه بر منقارشان می نهاد خالی بود. دست اجل شبانگاه آشیانه را از میوه‌های عشق تهی کرده بود و مرغک همچنان نغمه سرایی می‌کرد. مرغک داغ دیده ماحصل زندگانی، اندوه و شادمانی، محنت و محبت، بالاخره همه چیزش را از دست داده بود، اما خدا برایش باقی بود. آری خدا باقی است، وانگهی امید هم هست. رشته های امید است که به هنگام تیر روزی و لحظات دردناک دلهای شکسته را به خدا نزدیکتر می کند. نشان خانه گرفتم ز یار و گفت به لطف، دل شکسته عاشق همیشه خانه ماست.
چو بشنوی سخن اهل دل مگو که خطاست. چو بشنوی سخن اهل دل مگو که خطاست. سخن شناس نه ای دلبرا خطا اینجاست. در اندرون من خسته دل ندانم کیست، که من خموشم و او در فغان و در غوغاست. از آن به دیر مغانم عزیز می‌دارند، که آتشی که نمیرد همیشه در دل ماست. دلم ز پرده برون شد کجایی ای مطرب. دلم ز پرده برون شد کجایی ای مطرب. بنال هان که از این پرده کار ما به نواست.
سحر مرده دگر، مرده دگر شمع سحر، آن که بود آتش زمان مانده خموش جاودان. چشم تو چنون به آتشم فروزد که زان شرر به یک نظر مرا بسوزد. شمع جان گل بدنی نسترنی جان و تنی یار منی عشق تو یار تو نوگل گلزار تو گریه بیشیون شونه به دامن پروانه گشتم که از تو فراموشم سوزم و خاموشم من از تو بود گلشن از تو شود روشن گر بپذیری جان روشن. بیا وحشی خموشی تا که آچم خموشی گرچه به خموشی را
چو دل را محرم اسرار کردم خاموشی را امانت دار کردم خاموشی را امانت دار کردم یا قدح چون دور من افتد به هوشیاران مجلس ده. قدح چون دور من افتد به هوشیاران مجلس ده. مرا بگذار تا حیران بمانم چشم بر ساقی. گلهایی که نثار شد از برنامه شماره 319 گلهای رنگارنگ بود که به اهتمام آقای جواد معروفی با شرکت خانم الهه و آقای عبدالوهاب شهیدی تنظیم گردیده. اشعار به ترتیب از نظامی گنجوی، وحشی بافقی، کیومرث وثوقی و سعدی. آهنگ موزون در مایه دشتی از شادروان رضا محجوبی. گوینده آذر پژوهش.